سوالوی هستن خب یه تقریبا بریم صفحه واسه نه ایران کو ایران موسیقی مستقیم بنين تاشون مستقیم ها جانته اینجا چردان اینه پیتی دی تا بیا ایکو هایdi bakasın. Daha iyiliğini erdiğim bakırım ben boş da kaldırdık ben ama neyse tarzanı bulundu. اینجا چی میگی؟ ایجل کبرای و مرزیه یه دست هم مدینه سگی میخوام شو که میخوام برم خدای دوری خدا خدا با ماست پیدا خانه این اسم پشتی همه اسم پشتی یا بو این تنها بس تازه پرچه پیش بید سله نوف دوره کومه تای پانو بی ده دیگمنی ایش بابا تازه بده خاموشی برو عباس تیمونه نشستیم؟ همه ستقا اوشتا اونو زده بودم شابر خيال دور راحت زي سرش نازل نفسه Erdiydi ve mu Çitini soru ve bir simu انت كول ليش كان من ايش باسل باسل تيب بيبوس اوفيري دونت كيو نه زاید کانوری سیومی من بگو اون دخو آقا میخوام بیام سی واقعا کینگ کرد گوشش بود نمورده بود چه مردن ندارم حالا بود زنده بود بود زنده بود رما خواه مثل فکر من مرده گوشش ندارم خیلی تو بودیش اومینی خیلی اومد نصوصي رامبي عرفتي خمران؟ هاتو شخص عبرين لا ما خمرين خمرين بالله مشكلة وين بود؟ ها؟ مشكلة بود؟ نه خاله اسمه ونسانيه؟ خاله شو بنتكلم عنها وين بود اسمه لو هي زي سانجي بود تبي تافيها وسيبك في بچه رو باش سونی ما ببینی خیرت کنی ما ارزنی خیر بسونی ارزی سه اون سه؟ خب ما ببینی خیرت کنی فرانسه دولتی؟ دولتی دیگه چه خوشی رد کنی تو بگوشتی اما اصلا میده لغت میکنم میخوام بره نه خب بگو بلش کن
Poliția, cum să nu mai de să mă vedem? میخوام برم 5 سال میخوام برم و ساعت چه خیلی برم آره خیلی نو نه یه ضرورتی کمپلیس نه بابا زو خود خیلی عراق از کار داری کنیم طبعا قال هزینه چه سفینه چه کنیم می‌ذاره از اشتخارش نه بعد هفته حق چه می‌کنه بلش که زو خواهد نیست زو نه نیوزو خب تا پیتش نه اسمش دیگه ست 300 برای بدش دیگه بدش کن نیادم کجا نیادم دیگه نیادم بدش کن نیادم بیازم رکانه داری بابا زده باش حافظه سلام سفر حساب تا خط هلال شاید چون موفق باشی یه خرچه بعدی بود او بخش وقتا این پاسپورتی دیوار نخ میگه ببخشی خوبی؟ سلام سلام گیری ما خسته لباس رو میپید بدون لباس چیه اینجا خطه؟ یه دست جب خمه تا دست اینجا دیواره که این دست اینجا خود دراز میکنه یه کنه داده دوره دابل ایرو مثل اندازه تو بزنه بسیار اینجا خطه؟ ها بی لباس لازم نمون که بله نمون اندازه دیواره یکیه خواهده دیواره دیواره شوشه نه خزی خیم شو چه خش 3 ساعت ساعت یه خواهده نه باز خیلی خستم 3 ساعت کلانه خیم شوشه 3 ساعت 5 ساعت خب باید جسته اینو Salta com salta atrás? Não, só doar. Perfeito? Não. Vai jogar essa cara, ver? Não, doar. Dá nome. Fazer para fazer com o que vai fazer? Não, eu estava falando de universidade. Eu vou pôr não, mas. Não. O que faz? Vai chover isso? Não, não é درسی خونه. Essa mesmo. بده فتن با دیو تخیل کنی؟ این کمران اسمشه باز دایی سالی دیگه Você não vai saber que isso é اینه کمرایه جد همیش تازه Agora não tinha mais o zero. Era me jeito não. Se você só sério, era nesse. Passou
Manger combinaison de champignons. On est naissance du Japon et ils sont même les légumes étranges. كده بوقت شو بيصير كده خيارتي هذا بس تسالك ما يجمع كده نظافة ممكن لا ما بلا صلاة چند چی کنه دموش يموت Sen saltan taşındın. Hiç sen saltan taşındın. Getirdin. Ben de basmış. نه یکمی ورزی تو بلندتره دیگه دور سینه شو یکی Keşke düğü bu tıkayacaktım. سراسرش کسی خواهی Pofudar buzlamış. Ne? Pofudar. Ne? مثلا شونه شدن چنتینیه یا اسمتون رو بنویسی Hiç kobra yaşmaz. و اسمان Hı. یه ایده Ben okudum. بیتونو کور بیشه اسمت رو بنویسی شونه تو چنتینی خیلی Kobra neresi? bir kobraya ne? Geçmeyin bacım aşk.
هر وقتی دلشون میذاره فیشامون ماشیه های ما ماشینشون تاته چرا شنو؟ میوه شیرینی اینجا سلام میوه داری؟ خربزه فقط؟ میوه خیلی نداریم میوه داره 18 شخص نه غیر از این میوه خربزه؟ فرشته فرشته غیر از این خربزه نداری؟ یه میوه نداری غیرو؟ نه زایده فایده پیدا کنه واسه بابا با هستی خوبی؟ خوشی؟ سلامت Aqui de Tamás Pesa, dá o que nos confessei. درام رای؟ Na Paris da Cozinha, یا خوش na Nafata Kharitzes, anima. نه داشته خوش نیستش Ah, خوش نیستش بابا بیا باره بابا بیا باره کاری بیا باره não é isso. یا خود اساس خواستیم یا چی دارد آقا آرش بیا کاری بابا اجازت Hiç buliş. Aha, çıkış buliş. Bu parçanı kırmış, isini. O şunu ya, bu bir dekamaz. یا داشت نه داشت تموش یه خودت بیا
hiçbir. Öne besin. Yok خشومه. خشومه شایونه. وای ماشاء لذت با این تو اینو هم نکنیم نه خوبه روبیو اینا چه؟ در زمان خوبی آدم مدت است. زیاد بزنم؟ نه. بتابشو بغل بگو. نه این شو بگم. نه بتابشو یو. گرفته میشو جلو. دادا نه به حق امام حسین نه بچه بی تربیه پیاسه به سفت برچه از این ماشی سر بکشش و ماشی اگه دور فلونی ماشیش سر تا بسنه کش سر بیا واپس ایچنه باید جلو اورنه. حالا جوتی؟ حالا سر بیا واپس؟ واپس به ماشی سر بیا واپس؟ ابراهیم مزیدونی؟ تو کوچه کوچه وریه. چطوری؟ ممنون دست در نکنه بله یه هم کنه بارگاه علی صادق جو پای کنال ایتون سیندین سیتی خاطر بزنه احتمالا. تاوی جو پی اهمیت نامه چه بنیاده؟ بزنیم بالا. وقت آقا تمام می‌کنم. ساز خو هر در کوچ کو ما در به تا طرف واسه. كما فكين يو من هذا توشت نجي ميج والا ها رسالة زو خودی سی مدرا نكو يتن سلام عليك خوش آمدین شای آمدین خبر سلام دایزو خوبی سلامتی قبل هم بوستتون عیدی ما تا بوست نکنم عواد عباس عباس سلام کنی رسالة خوبی ده نه خوبی سلامتی بعد عقا خوبی بامزی تعجب بوست برو چه خبر خوبی سلامتی خیلی خیلی خوش اومدید شای آمدین خوش آمدید شای آمدید كاش كيلو تسلري كاش كيلو راطولي ما الان نويدم اخوي الان كل شيء خير هذه تو چکی كبرى كبرى دست سلامتیش وای وای دست باستمش کرد وای دو خوب بود اشی مهنده چه ترسه آزان زهر تو بودم بگم بیایی کمک چون با قرآن خوب موقعی اومد آزان جد بزنم سبچون خاطره با فنکنم سنگینه خب باش یالا یالا دست یا فتح نبیدیم اون چی دست بشکنه
شانسش که چیز صاحب ادامه بده برام نه نه تا نستش نه سوش بذار کجا روشن نه جرمه واسه دو سرما نه اساس خوب گوشت خواهد چیزی لیده از قنط یا نه؟ هوا بخیره داریم سه بدنش میبلو تانه قوی یا نه؟ ها نه خوب ظلم خواه اون زای سمو یا نه بخوی آدم دست بی دست نیتونه ها زار تو بی دست واسه دست نیکنیش خسال از اون چه خبر؟ سلامتی شوش برو چطور خیلی خیلی خوشمزه زحمت کشیدی انشالله یه خواه شفای و زینت بره یه اقیم خود قربونت برم ای وای چند سال چه آرزو مونه چرا دوی منی؟ نگاه را میری نگاه رامون 7 ساله نیما باید نگاه کتاب جواب من 7 ساله ولی چه خبر سلامتی شو بیار نوبت دوم دست و درد نکنه فرامون After got big cash to be got it. Nima bia? Çekil o. Sağa koy. Aha میخوام دفتر ببینم. از این بچش مثلا میگم برنس تو بودی گفت بیا آقا كده يخلينا كامل يبغى يجي برا برو بيو يعني ما خلينا نيجي بيو مرة بيو بيشوف بيو على الناس أكملوني ما أصلا خود بعدين نه إذا سبحان بدبخت میکنی نه مش عزیز ساده عزیزا ساده ما تونه دوست داریم بیش از هر این نسو چقدر خوب سر خب رئیسه آه کده باش بیا ها باش بیا نترس این فایل من با خوام میگم بدن نیستم کرازان به هر کاری نه هر کاری نه بدن فقط کرا بدن نیستم اول باش بگو کران اوتی بگی بگی اساسیش بگو یا نه بجی نه بجی میچرش هزارو همون بعضی موقع چه مثلا شوخیش کنم که کاملا اذیت کنه آقا این کرانه چرا تو دوست داری دیگه که تراتی داری تربیار کسان ارکب بالا نیست سرم دست در نکنه خیلی ممنون زحمت کشید بعد من دو گفتم بوش مخاطب با هم اون پیکانه بین روزی طبیعت دست در نکنه همیشه من تو میگم بره کار داری من کار دارم ها چه اون ما ساق باید نه سی کاری خواهم ساق بمونه یه خیلی لغمه غذا درست کنیم دورانی با هم بزنیم نه بده یاسای خوب که ماشی کنم راست خطی را عشان كان عصره بوده تلفن بوده
نه ایران وقت که ماشین زیاد است و ماشین پس این ماشین نیست. این حس به جیبیا اگه رسیم ماشین آن بیا ماشین خود برم سه قهوه قهوه سوالوی اصلا خب یه تا بریم صفحه واسه. نه ایران کو ایران موسی ایران یا سیرا ماشین ماشین جیبیایی کجا همین تاکسی ماشین زنگ زن تاکسی داری خب رو کوه تو همه زمان نه با بابرم برو بخوام خونه که من بگی خب قربم رم عزیز سلام فقط یه زنبی جیم دام و ماشین بود راه نشید دوار خشومین عباس آرش بعد زمان تبي على دي تفضل آره زمان تبي على بابا خامله نه کانایی داری نوید نوید هم خود کنی بسه یه چیزی دونه آرش تو خیلی اولی نیست آره تو من ماشین ده بده بیا برای جومه تبدی کنی یه نوع خطه تبدی کنی دستو در نکنه بابا نبني أي من نعمل زفة جنيه زفة دو صادق يبلو چلا بنو كوا چرا نه من شدومه بشور تا بشور سوی دری دی چیدیم چرا برای این چه فردانی بیده
داشتی زیر کردی ساخته اگر خاطری پیرامی چیزی رو کنم نه دیگه سازانی کردی اینه وقت دستون دردی کنی زرد بده باش مده که همه خودی راست دو خو این پیده که باید پیدا شده همه را كوبلي تا اینو نقشن که میدیم این پشمله هم بود ایرو بالا نون نزفت مجلسه زفت زفتی چه فرقی کنی یا خیر رنگ دیگه جل داره شده آنها خیرنده جاسی صبح بخیر سلام چند پیدا صبحت بخیر خوبی؟ ده پنیر برمی این بوشکه راست نه بود خوبه ده بشی ده بشی سلامتی شوش خواهد زفت متاش مشکی و یخی گوگی راست ده بشی را اونه جل داره خواهد خیاب دوار زفت من نوردم ها دیگه چه زشتی نمزاهم بود ناصر و استاد شد دستت خرابی کنه دست عوني بي هو اشكي قريب هو اشكي تقول شيء طيب انقدر لا ناخذ لا خبرش كويس ناخذ تبون برصايد خبرش كويس خبرش تاخذ تلعب جرمش همین اوش ای تری بری لا لا ما لا او بتابع فوق هم اوسن هيدا بشوش يكشون بين برصايد بنجی برنا وقت الباس قباله سارا چطور شهر دو تلفیقی اوه یاسم دايخهم يماشكي او يبرارهم او بخير منش يخي يقول يان راسكنو جهان روغان كني منش این رنج جوبون چطوم نجرن بین چی بود دم گفتم شو خشی بنم شو یو این اینه ده هم زاشون راست کنه تا فرزا خواب بناشه بنه آها این خیلی نیستی نه با یه جای سایه بود تا اون همون زاش بوشکنه نهاده بود آه تو اندازه همه بوشکه بره و بالا بلوچه تو این بلوشه رو بنی رو ایرو با برن بالا آه اوسی خواهد بارش آه و اون ری واسه میرسیم هید واسه یا بالا واسه نصر بود فعلا درالش تصدیق بگو چیچی این زکار صاف کن مکو نه نه بیلون بلند بودای تخیز ایران هر چه بخوای صافی کن تا می نبرم اصلا صافی کن الان صافی بس قرارت ما اینو میدست بچ خود به دست من از اون دفته بیاموناش تو هم او چی نمیدی سرش صافه دارن یه طوری اینش که بالی باشه بوان نه چه سیفتیو بو نرازاری درسته که آها درستی بود نه بنیتام نموزون بوشته زیاد گندم به تو بجاز نه کوتاه بنیستری استا یا چپیزا نه نه بگی. یعنی او شیب داره بذار کوتاه الان بالا یه دونه نه نه الان خوب اگر یه سجاد آرام بذاری بهشون که تکون نه. نخری کجا زنی بشو نه دلیلی اصلا بعد نزدیک باید نه چلوی آخرش تکونی خیلی یا آخرش تکون مکونی خری جات خمیسی
چی یا کوریتی تی جسه گیریاده نی؟ یتیش اصلا نتون چطور؟ یه پاچه چی بینیم سوره نداره اصلا راسیگاه جسه بینیسو همینو گلدگی نیست. هلا هلا شما ده هلا تا نشوف نقول آتش هلا تكمل خير دلش نه تکونی نه خیلی چرا مثلا میام بی تربیتی که نام سینه ما واسه همه نه نه کلاس را میهی برسینی. اما عجب از این بوشکه بدون چند بنهی بهتر. شيء بيتر دلش توری جاست نداره بزنی شده رای داشت بوشکه بخواست او بچه دیمونه. زين بزا این دو دانی خاطر مال بیت سند دانست فورا و دوانیان بامون یه خورده شرطی زاره بتای خود جذب بزنی مش سفیدی زنگ شما دو چه برن هر چه بیارم بنا سخت به تا بازش نراش تو نه تامنه ایان آنه زنگ دونه ایان این صبح بزی هر چه لام خوب. نی خان بیان زنگ بزنه بنا ایان کاش این سیم رب چه موبایل همین خوب مفینا چی چه دست آه اینه بیدن کو نه نسو هم ایری بیارمش نه. این سیمه کار سیم ما الان مشکلی ما نسیم مشکلی ما هم سیمه هستی الان چه بیارم بذاریم ماشین بیارم بیا ها وای نی خواهی جان استنبیل و پسو بری زاو. دین انت رسالش و این شبوده اینه دیده نه بگو. این ساکت تو بیا بیا تا تو پای استنبیل تخت عمل نشوشی به سمی بریم نه دائما بريتم شو شيء هنا ديجنا خاصم كشو من يسي أمي قايلة كمان هم يكون دا يسنا من يزوم بس التامس نعم یا دایی کار کنید که دست جلجت نمی‌کنی. کار نسل عمل نه. ما را این اونم یه خود دینی اصلا به کار جلد کوی نیکنم. من چندی مو واسه تا وزارت بینی نشون تو آنی باز میرن جلد. جاو بیا وقت خلاص سمعتیه تو میشی نه همه من هستشی که یه دوگاه جو بتا بینمت. گاه جمعی؟ نه دوگاه جو چکری جام. بزای میشه خطا. Dobra. Daj çayı bir hayli daj پیشونه بشورم. دفته یا بینو Osisi ne nas? چه چه بسازم Ne tutayım? Hayır ne de burası ki ne diyor. Nasıl zar koyuyor maşıtan bu duru? آفرین Aşağı dişliyorsun? Dişliyorsun? Nereye götürün? Sağlık şey. چی بیا بیا سایه بخیر بیا Çi mi böyle? بسیاری چه مکان دردینه نسو پتو من جسب سازی بتا خوب بساز نسو بگه پخنیه یا؟ نسو جسد خوبی نه اینو اوش زیاده نه خوب خب بتا خوب دست سکس خود دست بس زیاده اوش دیمون بسی دم دست من نه ولش کن حالو که دست این ده خرزا دست نیم نخور من وی پر چه سیف نو وی پر سری هوا آمده اوری تو من نوچه تو نه تو چهره زمین سری من چهره بزیر تو بساز بیای سری کار دو تا این مشکل مشکل چهره یا این مشکل پیدا یا این مانی داشتی نه؟ داشتی نه
مشکلی غسل سونه بنی هندا کنین وسط بتوی قربونه سر مشکل نداره دیگه چنین میاد آخه گام سونه بنی سونه بلند بکن بنی غسل همون شق یکی لیخوامه نه؟ نه چهار زیبوش از سفت بی رو که داخل به اول صبحی اول صبحی تو اخلاق جندی کنه سفت بیا بذار عراس بی اوه سیجه سیستندیه من نبی میده آی نبی درسا سیمان هست نگه داخلی؟ من خوب ارتفاعش خوب خوب ارتفاعش یه ذره بیا بالاتر میگم یه بدی بیا بالاتر نه یه بدیش بیا برزا یه دقیقه بیا دو جا سفت بی ایگه خدا آقا بندو میزنی سیم بخواد زاده نامته کوچیک‌تر و خرزات همیشه به بگم بزنش سر ها یه کمی بلندترش که هم میتونه خوبه چلو بازش های خود صاف بمونه ها این شدی بیا سالی خواب خوبش بخدا ها بشم میتونی همیتونه؟ همیتونه اگه همیتونه خوبه تا این سیم من شد کنم سیم این خواه اصلا بوم باید بخش ها این شم بخواه بزنی بیا وزی سیم خب همه ریز نه. جبودا خوبه؟ الان یکم رفت سکو رفه یه چی بینی ترسید بگم یه آذری بینی بسه یا آدر بینی این سفت بی او بر پنونه بیا ساده یه برد پنی بینی یه برد پنی بینی بازار جسه بزده بود همین نه اینه من درد یه برد پنی بینی بهتری آدر بهتر اون جتی خواهد برش بریز الان خوب الان عالی خب اوه تو میتونم من بارتش بکنم سب بتا بارت اینه بجره بارت چونه اوه نظر با ایتونه خب چنده بیا بیورتر ایتی یه ذره بیا میورتر بیا میورتر یه ذره اسم چی مستقیم دیگه نشان بده مطمئنه؟ دست بگیرش بعد از زنی اینو یه بچه من آه منش ند چند سال پیش میشه دیدیم یا تیمی کرد چیه ممکن لیجا بکرمونه نه اسم ویار اسم سیش گفتم اصلا ایش نتون در یه توری هم سیل چه خیلی نوته ای بی خب باشه برای بیا تا ما اینه رو من برای این کار کار دارم خبره کن آجت سا موجز باشید نه تكون مثلا وش بدنا اون مسئله چه شده رسیدی بیا مرزش نگید استفی فهمیدی رسیدی بعد همون رسیدی بیا مرزش بود دوش آدم باید زای نریچینه نبینید زیاد دوش ایزینه ندیاد چی نشکیزن چی جات میخواد بیاد بز فرمون سونیه درخته میسی پیشه اون خمو بیاد
Hoca. Ne o parçanıyor diyorum. Ne bir o parçanıyor. Hadi. Yok güzel. Hemen bak. Ne çok adamı yıkayıcıyla. efter första var vi var där. Ja, det är vi så på oss nu. Ja, vad till det. Men det är första början vi här بعدش فيديویی بی بعدين بس میگم. Har du så besöka? Vad tror du på? شکر جانی خدا. ما بیشتر طرف مونه.
8 تا ها اصلا خیلی میشه سری من رای دواسته؟ نه این کار کن چی بباید میخواد بیا یا دقیقت مثل این برد اساسی هیچ کرده باش کار کنی نه این خواهی یه اینی بود نه چی میشه چه خمودوشون داره دست آهنی وش بود چه کشی نه ما وقتی میخواد شم شده چه دمون کشی خونه میرو این ماشین رو باید برون کاراش نصرو ولی خیلی نسو برسی کوتابیو نسو این میشتر مرز و بیا رش رش دای تو برد دراز بود راست تو دیگه برد نرم بود برده اینش رو باوری بود ها اینش رو باوری بود این بوان شویه الان بری بری این موری با سایه تری سفر که الان دیگه گرما یا همش گرما نه بل بری تو اون رو دست به ورچین هبس بیاور نه همین یه بوه برو بیا حالا یه چیز منو این سازمان بود میکنم دیگه باوری بود جوری میخوادی این دانه بوه در نبود توری نه نه بابا تا اورج نه بهش بیا کپا برد راز برش بیا پوره و کو برجا پو نه آده هو نمیگه آه وای ما شوقی کنه خانده نصر مثلا یه خوبه؟ نه میخدم ما يخوم يعني ستوري فوق یعنی ستوري بدد میخدم كوت جابويك یه خورده کتیلوتر بود وانا عمينا كان بابي بلکه دراز بود برم و برچه بزنم شاید یکی تمام برچه بزنم دارم تا شوسته ایستر که چی موضوع بود ما حتما سنگین بود این خیلی وقت باید برجش نبود تاوری دو تاور ده تاوری ده تاور باق برام تول خوبه چه هستی یا نه؟ ها چه دا فقط راز بود که بندش واسه نصر وای بیا اوره بزو بیا ایره هستی اونگان پیزه دیده یا دا 20 تا یه 6 تا
بیای کار نه والا یه ای خواب بردوردم ده bende خواهی داری ده bende سن تا bende اینه bende بینه چی سنش تا بون سر این میشه دو تا این چه پیزان خوی؟ آه خوبی خب کوشو نخوی چی نخوی؟ برو سلامت هیچ نگو خیلی از کل چه پیزا چی بخوی؟ آه بعد قشنگ بعد نه تو دو تا دیگه دار تا دو تا چیزی بعد بعد یه پشت دیگه خواهیش ازش بیار یه پشت مامان بیا برسه که بر ایتونه نه اونی وقتی که نی نه سوکی بیا و نشت سوکی شیر بیا یه دو چون سیسنش دای دو تا بند بیا من این نبود چه؟ من این اوه سگی بندی نه بیا تو چه نقطه آرش همینه آها بیارش کوی این همیشه تازه دیدار شد یه نه خوبه استش من بس جوز دارم دیگه ها جوز ایده خو نه تازه چودی کوی همین نصفش نی بخو خب الان سکیم از این الان ایسش این کنم نه جریزه درش بیا بعد سان تا چودی جریزه بیو دو تا یه چی بیو یه یه گاهی چی میخواد تکنه بیو نه دو تا میخواد نی دو تاش کوی یه چی یا یه چی یه چی یا یه چی خدا خیشش قوتی خوا اینه آن نه بزنن دو تایی دو تایی هم هیچ چند بخواد یه دن کنی همین کمی نه حسین ادامه کار خیابو بزنید شما نه دیدن چی خب بعد چی نه سپاسگزار یا شاخصی نه بینو مالت یاد چردم اینه پیتی دی تا بیا ایکو بعد اینه یه پیتی همیدیش نه اول چلا بیا آبرومو بردی بابا آبرومو بردی خطا خاط بیا یه چی یه پیتی دی یه پیده میدیش ایتنیش یو یه چیزش کنی یا ها ایسه فهمیستم خواستم یه چی آموزشی از بام بالاخره یه چیزی رفتیم به همش رفتم پاییت نه چه پیزا پای ما کوت هفتن اشتباهی خب نه ایتونه بعد پاییت من دو ده تا این وری ها یه شبو بیاوری ها اینه خوا قیچی کنی ما با جنب برش بپوت دا قیچی نه ورته پای دیواره بدین دا قیتونه پای دیواره بیا در دیدم پای دیواره پای دار یک چیز ماره نه پای دار اینی برای بیا رو بوش که بیو اوه خواهیش سیستی نیکو پای دار بالا یه بر یوم آور بر یه بر کشون رسته دار پای دار بیا بیا فعلا برسی وای لقد دیگه بزنی اون دا بچینه رسی چند این بند من چه میگه این آواز کو نه ده نیشو برو بیا یه قیچی این هم یا خود بگه بزن هندجی پیتش بگه قاچو ایشا بله تو چه من واحد نیست تو که منو نیسش اگر تا برو دیگه تو چیزی نیستش در چمو من و خلا یه بر تشکیلی بر ها آدسه چردین که موسو آدر بیم موسو درک میکنه بیا یه آزور یه هم یه آزور سرقه ایجر میشه قفتی چرا خرابه یه هم یه آزور نه بزمت این دیوانه چه سه آزور هم یه زادی اینه همش نمو ورید تا یه شب بیاری یه شب بیاری یاد دارم داشت تو بیا نه سر قفتی دست دارم چند بار
ممنون ما ونونه کو پاپا مشکنه یزت بوسی مسخ بوزی چنه پیته دی یه پیته همیدیش یه بجد ده پیته و زاش بخوای یه پیته ده پیته هم ما خیلی اینی چی نه دایم کار نیکنه یقدر با شخصیت بزرگواره صادق بی‌تربیته خیلی ردی بابا چه بکارم کو او شرط نه یا فضا اصلا حواسش نمیاد رب گوشه صاف او رب گوشه خبراتش به صورتی فقط به گوشه بچه سر تکون داشته من خشم شده جنب شما بالا آمنا خوبیه مکو آپاتی ماموری لیگون کن یا نه اینا بچه تا دیگه استفاده اینها کیلو رفته داخلشان بابا ما كده دارینی ایس اول میخواد ایک دوستون خیلی چی بود بچه تا فقط کنی به گوش ریزی نیگو کوم یه پته بتماش نه تقسیم بی تقسیم بی ما باقتماش نه ما آدر اولیم ده چطور بی چطور ارزی و صادق هیچی نیگو شو تیسی بکنی او میخره ده آدر نبی یه آدر هم بر بارون هم بر اون ده شب بینی آدر نیو باید چی بیایم ساعت آزار رو بالا بسه بند بکنه یو بند بیو بند ناس سکو یه چی یه ده خلاص که ایس ایران بارچل یه حاجی رو تو تا اگر یه کار شکنی چی برد وجه یه میگه بادنگ نه دنر نزیاری نه اگر برد وجه یگو نسو نه خون و کار خون که مثلا اشتباه انجام میدم خیلی بمیاد مثل میاد که واقعا کار اشتباه نه یه بار میبینم من کار اشتباه باید زبران نبود چه صحیح انجامش بدم چه صحیح یه بارده دونستم بعد نچه پیدا کنه کوئی نه قیچی کو ماده بیا اینو بیا بسم الله الرحمن الرحیم الله امید پرزا بیو فروش کو نه الباس الناش من الباب منو سرخوه ما هو یه ذره خب بیا دات ایران داشو خون چه فراخ کوتاه نبود راستش ما نه اندازه دونه ایران بشونه اینه شونه چهار انگاز خوبه بیشتر یه بیشتره اوسی یه هم بیشتری بود یه هم بیشتر بود نه ایده تا خوبه نه یه فراخ بینش اوسی یه هم فراخی بود چند بیاشید دبر دوریه ایران دو تاش مستقیم بنین تاش مستقیم ها جانی چه؟ دو تاش شق بیان یه چیش صاف بره یه چیش خیلی پلید بزنه ما همه کار کنیم؟ دو تاش شق سریعی برن ما یه ایده تاوری یه شبو برزرش بره دو تاش فاصله داشته بود این نفخ خیلی چطوری درولی؟ این خیلی تایی یه دتای جفته نبری نبری بیا یه کارش بیا انگار خاص تیار بسازی خودش صاف نمی بیا یک بعدیش یه دو باید تاش زور سریعی برن بیا این سینه بیو هیچی برد تا چی سر دا زورشو کنه چه چشم کنه کنه ستا بعد بری بی نه نه ستا چوری
تش واو ای پالش که تشو یعنی اتوبی چند بود چش نشونی راسل مورد خیلی خدا بزنه امروز زمین چی رزی دوزه مثل بزنه مثل بزنه